میتونی حدس بزنی قشنگترین روز زندگیم کیه؟ روزی که تاریخ عروسیمون مشخص بشه. بعد اگه اینطوری نشد چی؟ تا عمر دارم همچین چیزی ممکن نیست. مامانم میگفت تو خودت جواب مثبت دادی، درسته؟ اینو که شنیدم خیلی خوشحال شدم. باور کن تو اصلا برام مهم نیست که تا قبل از من کی تو زندگیت بوده یا نبوده. برای چی اینقدر زنگ میزنی؟ بهت که گفتم شروین، من و تو هیچ رابطه ای نداریم، همه چی تموم شده، باید قبولش کنی. که فقط نیلو عروس من میشه و تمام. این آخرین حرفتونه؟ آخرین حرفمه. پس با همین خیالاتتون خوش باشید. منم خودم به عشقم میرسم. سلام نیروانا. تو هنوزم ناراحتی؟ آه خدا نیروانا، من که قبول کردم مخفی کردن قضیه شروین بزرگترین اشتباهم بوده. دیگه قیافه نگیر. قیافه نگرفتم. نه خیرم گرفتی. بعدم قیافه گرفتی. اگه سر حال بودی احساس میکردم. باشه ببین، بهت قول میدم که دیگه هیچی رو ازت مخفی نکنم. خوشحالی؟ من میخوام ازدواج کنیم رضا. من عاشقت شدم. از این دوست داشتنای الکی یه روزه نیست. ببخشید، من کی گفتم میخوام فراموشت کنم؟ تازه دارم همه سعیمو میکنم که همه چی مثل قبل نرمال بشه. رضا اگه شروین دوباره کاری کنه دیگه امکان نداره بتونم با این وضع کنار بیام. تو نمیخواد نگران شروین باشی. رفتم شرکت، قشنگ با زبون خوش بهش فهموندم که به خاطر اون ازدواج ما چه گندی توش خورده. آها، پس تو گفتی اونم قبول کرد داره؟ حالا که چی؟ یعنی چی حالا که چی؟ یعنی این که دیگه حواسشو جمع میکنه، بخواد قدم از قدم برداره 100 بار سبک سنگین میکنه. دیگه اینو خوب فهمید که اگه بخواد غیر و غمیش بیاد بابا ممکنه، ولی یه چیزایی رو میارم جلو چشمش که هیچ وقت فراموش نکنه. حالا اون چیا گفته؟ اینو بهم بگو، همشو برام تعریف کن. دیگه کیفت کوکه ها؟ خیلی. شما آرزومو برآورده کردین. هنوز که نه. بذار آیسان پاشو بذاره تو این خونه. اینم هست، ولی خیلی خوب شد که عروسی رو اینقدر زود انداختین. آره این که هست. خوبیش اینه که آقا قباد همه چی رو سپرده به خودم. بعد تازه خیلی هم شرمنده بود که ما تو این اوضاع پشتشون رو خالی نکردیم. حالا ببینم، آیسان شما دیدی؟ آره دیدمش. تازه همه اینا رو آیسان خودش گفت. همه اینا رو آیسان بهتون گفت؟ جدی؟ اصلا باورم نمیشه. البته منم اولش باورم نمیشد، ولی جوابشو که شنیدم دلم آروم شد. اون شکی که تو دلمون بود و که از این ازدواج راضی هست و تمومش کرد. مامان، روز منو ساختی. خیلی ممنونم. الان آخه حالا بذار آیسان بیاد تو این خونه. وقتی بیاد چقدر این خونه رونق بگیره. تنهایی منم دیگه تموم میشه. آره دقیقا همینه که میگی. منم خیلی خوشحالم. باشه بگو ببینم چایی میخوری؟ بله. باشه الان میرم درست میکنم میارم. بفرمایید.
میتونی حدس بزنی قشنگترین روز زندگیم کیه؟ کیه؟ روزی که تاریخ عروسیمون مشخص بشه. چرا؟ چرا؟ چون اون روز برای همیشه مال من میشی. بعد اگه اینطوری نشد چی؟ تا عمر دارم همچین چیزی ممکن نیست. कठिन डगर है, अंत नहीं है कोई। الو ایسان، شما؟ یعنی دیگه باید خودمو معرفی کنم؟ عارف، باور کن تا امروز هیچ وقت با شنیدن اسمم اینقدر خوشحال نبودم. مامان تا خبرشو داد طاقت نیاوردم، سری بهت زنگ زدم. چیزی نمیگی؟ نه. اگه نمیخوای چیزی بگی حداقل تبریک بگو. مبارک باشه. به به، چقدر تو حرف گوش کنی دختر. حس میکردم یه ذره ناز کنی. من یکم کار دارم، بعدم باتون صحبت میکنم. یه لحظه آیسان. مامانم میگفت تو خودت جواب مثبت دادی، درسته؟ اینو که شنیدم خیلی خوشحال شدم. باور کن تو اصلا برام مهم نیست که تا قبل از من کی تو زندگیت بوده یا نبوده. چند روز بیشتر تا عروسیمون نمونده. راستشو بخوای این چند روزم برام خیلی زیاده. مامانم داره صدا میکنه، بعدن حرف میزنیم. जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके, जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके। गम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे, साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे, जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले। बस में ना हो जो कर जाना इश्क है, बस में ना हो जो कर जाना इश्क है, जाके उधर से लौट आना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। باباتون که خیلی جدی بهتون گفت که دختراشو به پسر خاله ها نمیده، مگه نه؟ بعد چرا اون حرفا رو به خواهر زدی؟ بابا رو که میشه راضی کرد مامان. بابا اون قبول نمیکنه. بعد این همه بی‌آبرویی چطوری قبول کنه؟ راستشو بگم منم دلشوره دارم. میخواستم قشنگ جواب خواهرمو بدم، ولی یهو پریدی وسط حرفم. چطوری این همه بی احترامی به دخترمو تحمل کنم؟ خب شما هم حق داری مامان، ما هم میتونیم جوابشونو بدیم، ولی الان وقت مناسبی نیست. یعنی چی؟ شما چی فکر کردی؟ اون بی حرمتیایی که به من و نیلو شده رو خودمون نفهمیدی؟ تا حالا هیچ وقت تو زندگیم کسی اینقدر خار و خفیفم نکرده بود.
شروین با چه حقی یکی دیگر رو با خودش آورد؟ اصلا باورم نمیشه ما اینقدر ذلیل شدیم و برگشتیم خونه. خب بازم میخوای از خالت حمایت بکنی؟ بایدم حمایت کنم مامان، چون الانه که وقتشه. آخه چی میخوای بگی؟ منظوری چی از این حرفا؟ الان بهتون توضیح میدم. خاله اومده بود خونم، ما هم رو کراس بهش گفتیم که امکان نداره بهشون دختر بدیم، درسته؟ ولی بعدش چی میشه که شروین اینجوری احتراممون رو از بین میبره؟ باید انتقام بگیریم دیگه، نه؟ خب با بله گفتن چه انتقامی میگیری؟ الان خواهرم مثلا با پسرش اومده که قضیه رو حل بکنن، شروین اونقدر شعور نداره که حتی یه زنگ بزنی معذرت خواهی بکنه. بعد تو بازم داری ازشون دفاع میکنی. شروین تو مشت ما نیست. خب بگو چیکار کنیم ماما؟ بعضی وقتا برای اینکه پادشاهو ببری باید از وزیر کمک بگیری. منظوری چیه؟ چی میخوایی بگی؟ درست حرفتو بزن ببینم. میخوام بهتون بگم که رضا و خاله هر دوتاشون تو مشتمونن. ما هر چی بگیم اونا هم قبول میکنن. فقط تنها کاری که باید بکنیم اینه که مظلوم نمایی کنیم و جلوشون همش دائم اینو نشون بدیم که به ما خیلی بد شده، مخصوصا به این خواهر تفلکی من نیلو. هیچ شکی نیست که چقدر اونا به نیلو بد کردن. بله، فقط یه راه برای انتقام گرفتن از شروین هست که خانواده‌اش رو باهاش روبرو کنیم، همین. بعدم شما چی فکر کردی که خاله با اون اخلاق کنترلگرش برای شروین اون دختری رو که خود شروین دوست داره میگیره؟ آره؟ غیر ممکنه ماما. همین یه راه وجود داره، همینو بس. حرفت که درسته. خواهرم خیلی لجبازه. حتی اگه یه بار از یه چیزی بدش بیاد، هیچ قدرتی تو دنیا نمیتونه تصمیمش رو عوض کنه که خوشش بیاد. پس خوبه دیگه. این مشکلش کجاست؟ فقط کافیه یه بار بابا رو راضی کنی. دارم بهتون میگم مامان، ما نباید ببازیم. اونقدری هم که ذلیل شدیم باید انتقاممون رو بگیریم. آره، منم حرفتو میفهمم. یعنی میخوای بگی جایی که آبروتون رو بردن شما تو همون جا باید حکومت کنین. ولی چطوری باباتون رو راضی کنم؟ بابا با زبان خیلی خوش بهت حالی کرد، ولی خب گوشات بدهکار نبود. خوب گوش کن، اگه تو یا شروین بخواین تو عروسی غلطی بکنین، اون روی سگ منو میبینی. از این بدتر دیگه امکان نداره داداش، که پدر و برادری که اینقدر دوستت داشتن یه دفعه غریبه بشن. باید قبلا به بابات و برادرت فکر میکردی. ببین عروسی ما رم خراب کردی، الانم اینطوری شد. چقدر آتیش به دلشون میندازی؟ تا وقتی ازدواج نکنی همه تو هول و بلان که نکنه عشقت بیاد اینجا و آبرو ریزی کنه برات. آخه من چند بار باید بهت بگم که به من زنگ نزنی؟ برای چی اینقدر زنگ میزنی؟ بهت که گفتم شروین، من و تو هیچ رابطه ای نداریم، همه چی تموم شده، باید قبولش کنی. هیچی به حرف تو تموم نمیشه. الکی برای خود داستان نساز. این چه داستان باشه چه حقیقت، باید حتما از من دور بشی. من برای ازدواج با عارف جواب مثبت دادم. تو نمیتونی همچین کاری بکنی. ولی من این کارو کردم شروین. چرا داری اینطوری میکنی؟ مگه من چی کار کردم؟ بین عشق و آبرو انتخابم همیشه آبروه. به
مامان و عروست میتونی بگی که اون دختر خراب دیگه برای همیشه دست از سر پسر عزیزشون برداشته. واسه چی انتقام یکی دیگر رو از من میگیری آیسان؟ مگه من چی کار کردم؟ این انتقامو برای خودم انتخاب کردم. تو گزینه‌های دیگه‌ای هم داری. دختر خالت. ایده ها تو برای خودت نگه دار. من به جز تو کس دیگه ای رو نمیگیرم. داری میشنوی یا نه؟ خداحافظ. من زنگ میزنم، بازم میزنم، هیچ کس نمیتونه جلومو بگیره. تو هم گوشی و الو؟ الو؟ یه دقیقه اون گوشی رو بذار زمین لطفاً. خیلی جالبه ها. تو خونه زندانیت کردن ولی گوشی مشکل نداره. با عشقت همینطوری یواشه که حرف بزن فقط. با هم کاری داشتی؟ بله معلومه که کارت داشتم، برای همین اومدم اینجا. خیلی وقت پیش خدمت صدات کرده که بابات کارت داره. حالا اگه تماسات اجازه میدن و عشقت اجازه میده بیا برو ببین بابات چی کارت داره که صدات میکنه. داشتم میومدم زنده داشت. خب قبل از این که من بیام خودت میومدی. چند روز بعد عروسی همه میرن ماه عسل و گردش میکنن، اما من باید پیغام رد و بدل کنم. بیا برو زود باش. دستگاه مشترک مورد نظر خاموش می باشد. لطفاً بعداً تماس بگیرید. دستگاه مشترک مورد نظر خاموش می باشد. لطفاً بعداً تماس بگیرید. خدا را شکر که خاله بی خیال شد دیگه. با خودم میگفتم که دیگه کوتاه نمیاد. خدا رو شکر. فقط دعا کن آقا نصیرم قبول بکنه. شما نگران نباش، خاله و شوهر خاله خودشون. همین الان بیا با هم بریم. با تو؟ کجا؟ خونه ی آیسان. بابا شروین مگه خر به تو لگد میزنه؟ همین الان از خونه خاله اومدیم با خرابکاری شما رو ماسمالی کردیم. ولی هنوزم متاسفانه اون دختر از کلت نرفت. با تو حرف نمیزنم، ساکت شو. چرا باید باهات بیام؟ برای اینکه من میخوام مامان. برای اینکه من میخوام. بیا با هم بریم. میخوام از آیسان خواستگاری کنم. این که مامانت چی میخواد اصلا اهمیتی داره؟ بعد فکر کردی چرا من باید به خواسته تو گوش بدم؟ آخه چرا؟ بگو. برای اینکه مطمئنم یه مادر با پسرش مبارزه نمیکنه. یه پسرم اینطوری حرف مامانشو زمین نمیندازه که عین خیالشم نباشه. هیچ پسری هم مامانشو جلوی همه برای یه دختر ذلیل نمیکنه. وقتی که اونطوری دستشو گرفتی آوردی اینجا به این چیزا فکر نکرده بودی نه؟ برای اینکه راهی برام نذاشته بودی. چی کار میکردم؟ گزینه دیگه نداشتم مامان. من هیچ راهی نداشتم مامان، درکم کن. الان به خاطر ما آیسان تو دردسر افتاده. خونواداش دارن هفته دیگه شوهرش میدن. شما فقط یه بار تو رو خدا بیایم بریم خونش خواستگاری. شروین این فکر رو از مغزت بیرون کن که من به خاطر خواستگاری تو پامو خونه کسی بذارم. برای اینکه فقط نیلو عروس من میشه و تمام. این آخرین حرفتونه؟ آخرین حرفمه. باشه. پس با همین خیالاتتون خوش باشید. منم خودم به عشقم میرسم. اون نمیفهمه مامان، بلش کن. حتما میدونی برای چی صدات کردم. من با مریم خانم ازدواج تو قطعی کردیم. هفته دیگه. آره، حالا اگه میخوای بری خرید و اینجور چیزا میتونی با مادرت بری. بیشتر از این دیگه حرفی ندارم.
بابا با زبان خیلی خوش بهت حالی کرد، ولی خب گوشات بدهکار نبود. خوب گوش کن، اگه تو یا شروین بخواین تو عروسی غلطی بکنین، اون روی سگ منو میبینی. از این بدتر دیگه امکان نداره داداش، که پدر و برادری که اینقدر دوستت داشتن یه دفعه غریبه بشن. باید قبلا به بابات و برادرت فکر میکردی. ببین عروسی ما رو خراب کردی، الانم اینطوری شد. چقدر آتیش به دلشون میندازی. تا وقتی ازدواج نکنی همه تو هول و بلان که نکنه عشقت بیاد اینجا و آبرو ریزی کنه برات. بهتره به بقیه هم فکر کنی آیسان. ولی زن داداش گم شد جلو چشمم. برو آیسان، برو دیگه. خودتو ناراحت نکن خواهشن. این که تو رضا چی گفتی نه ول کن، بگو ببینم یادت رفته اونا چقدر بچه تو ذلیل کردن؟ چطوری میتونم قضیه رو فراموش کنم؟ ولی وقتی خواهر بزرگم برای عذرخواهی میاد در خونم، توقع داری در خونمو به روش باز نکنم؟ حالا نمیخواست درم باز نکنی، ولی حداقل باید بهش میفهموندی دخترای ما بی کس و کار نیستن، براشون خواستگار کم نیست. شاید از لحاظ مالی در حدشون نباشیم، ولی ما هم شرایطی داریم، بچه همون حرمت دارن. خواهرم این چیزا رو خوب میدونه، ولی آخه تو این ماجرا تقصیر خواهرم و رضا چیه؟ اونا هر دوشون تا اینجا اومدن، معذرت خواهی کردن، خیلی هم شرمنده بودن. حتی خواهرم منتظر بود تو برسی باهات حرف بزنه، میخواست بازم بشینه، ولی خودم از قصد زودتر ردش کردم بره که یه وقت نکنه عصبانی بشی بعد و بیراه بگی به خواهرم. خیلی خوب کردی، خیلی خوب کردی ردش کردی رفت. من با این اتفاقی که افتاده دیگه نمیخوام باهاش هم کلام شم. وقتی بزرگتر به اشتباهش اعتراف کنه عقل میگه تو هم باید ببخشیش. ببخشش؟ مگه من چی گفتم؟ ولی این که بچه هات با فامیلات ازدواج کنن و از سرت بیرون کن. به محض این که خواستگار بیاد زود میدمشون برم. چی میگی نصیر؟ چطوری به بقیه بگم برای دخترم خواستگار بیارن؟ چطور؟ مگه بچه های ما عیبی دارن؟ اصلا منظورم این نیست، ولی نیروانا رو خیلی وقتی که به اسم رضا پسر خالش کردیم. نیلو هم که خواهر گفته یه عروسشون شده. همه فامیلایی که باشون میریم و میایم اینا میدونن که قرار دخترای من عروس خونه خواهرم بشن. بعد من یه دفعه بیام بهشون بگم ازدواجشون کنسله، مردم چی میگن؟ چقدر حرف در بیاد. میگن حتما اونا یه مشکلی داشتن دیگه. آره آخه چی بهشون بگم آقا نصیر؟ بابا مردم فقط بلدن حرف در بیارن، براشون هیچ فرقی نمیکنه. خب تو مردی میتونی از این حرفا بزنی؟ خودت کجایی؟ صبح از این خونه میری بیرون، شبم برمیگردی. بعد من و دختراییم که باید با دوست و فامیل و در و همسایه چشم تو چشم بشیم، وقتی این حرفا رو بشنون چی؟ چقدر دلشون میشکنه. اصلا فکر کردی؟ بعدش هم کجای مادر شهر به خوبی خواهرم گیرشون میاد، تازه جهیزی هم که از همون نمیخوان. از تو چه پنهون؟ خواهرم خبر نداره، ولی من خودم خوب میدونم دخترام قرار نیست که فقط عروس خواهرم بشن، چون اونا دلشون گیر کرده. بچه ها وقتی از کوچیک اسم یکی رو میشنون تو همه خواب و بیداری فقط به اون فکر میکنن. حالا خودت بگو آخه من چطوری جرأت کنم
رویایی که توی چش دخترام نشسته رو بپرونم بره. منم به این حرف خواهرم امید دارم که گفته شروینو میتونه راضی کنه. نصیر فکر کن اگه شروین قبول کنه 2 دخترام میرن خونهشون، دلشون هم نمیشکنه. بهم یه ذره وقت بده فکر کنم. ممکنه برای اینکه دخترام دلشون شاد بشه بشنوی که جوابم مثبته. منم همین رو ازت میخوام. داری چی کار میکنی؟ آخه مگه اینا رو الکی پاک میکنن؟ ببین با چه ذوقی برات فرستادمش. میدمش، فقط بذار یه دل سیر ببینمش. دوست پسرت خیلی خیلی خوش تیپه. زن داداش لطفاً گوشیمو فکر کن اگه برم گوشی رو به داداشت بدم چه اتفاقی برات میافته؟ خودم داشتم همه رو پاک میکردم. مریم خانم داره کارای مراسم تو میکنه، به خاطر تو داره میکنه. من و حامدم ناهنسلمون رو کنسل کردیم، گفتیم اول تو عروسی کنی بعدش ما بریم، بعد تو اینجا وایستادی و داری عکسای دوست پسرتو نگاه میکنی. زندگی چند نفر رو علاف خودت کردی، باید شرم کنی. ببخشید اینم یادم رفت، قبل عروسی دینه‌هاتم تموم کن. عشق بس عشق ہے کوئی بھی نہیں شرط وفا. عشق بس عشق ہے کوئی بھی نہیں شرط وفا. ایک دیوانگی رگ رگ میں جنوں جلتا ہوا. دل بجھے یا کہ جلے کوئی ملے یا نہ ملے فیصلہ آپ ہی کرتا ہے کہ ہے عشق خدا. سمجھو نہیں کہ افسانہ عشق ہے. جان کو یہی تو نظرانہ عشق ہے. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے. پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے. الو. سلام آقا، اونی که گفتیم بارو بفرسته آماده است. چند تا شرکتم باش کار میکنن. خوبه، بقیه اطلاعات رو هم زود برام ارسال کن ببینم. اومدم یه خبر خیلی خوب بهت بدم. همین که بشنوی همه ی غم و غصه ها یادت میره. خیلی هیجان زدم نیلو. رضا چه خبر خوبی داد. اینطوری بگم اونایی که باعث شدن اینقدر قصه بخوری زندگیشون داره یه تکونه اساسی میخوره. برای اینکه بابا قبول کرده. بعدم رضا میگفت اسمش چیه؟ آیسان. آهان، آیسان، همون دختری که شروین دستشو گرفته بود و با پر روی تمام آوردش جلوی تو. ازدواجش قطعی شده. هفته دیگه اونم با یکی دیگه. آره، میبینی چشما دارن چه برقی میزنن؟ چطوری؟ اینو دیگه نمیدونم، ولی شنیدم خانوادش خیلی آدمای سختگیری هستن. همین که شنیدن دخترشون سر و گوشش میجنبه بلافاصله یه خواستگار دیگه براش شور کردن. اصلا به ما چه؟ ما فقط باید جشنمونو بگیریم. حالا ببین،
شروین چطوری بیاد به دست و پات بیفته و بگه نیلو لطفاً با من ازدواج کن، لطفاً با من ازدواج کن. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.